حفاظت از او بود. من یادم از وقتی که والده ایشون به رحمت خدا. امروز میپردازیم به سرلشکران جمهوری اسلامی ایران که ممکنه تا حالا اسمی از اونا به گوشتون نخورده باشه. شماره 1 حسین سلامی. سردار حسین سلامی تو تاریخ 1 اردیبهشت 98 طی حکمی که از سوی فرمانده معظم کل قوا ضمن ارتقا از درجه سرتیپی به سرلشکری به عنوان 8مین فرمانده سپاه از ابتدای پیروزی انقلاب اسلامی تا امروز انتخاب شد. سردار سلامی بعد از جنگ دوره دانشگاه فرماندهی و ستاد رو گذروند. همچنین فارغ التحصیل کارشناسی ارشد مدیریت دفاعی از دانشگاه آزاد اسلامیه. سردار سلامی همزمان با تدریس تو دانشگاه فرماندهی و ستاد سپاه از دانشگاه علم و صنعت فارغ التحصیل شد. مسئولیت عملیات قرارگاه دریایی نوح در زمان دفاع مقدس، فرماندهی دانشکده دافوس سپاه از سال 71 تا 76، فرماندهی نیروی هوایی سپاه از سال 84 تا 88، عضویت هیئت علمی دانشکده عالی دفاع ملی و جانشینی فرماندهی سپاه از سال 88 تا 98 از جمله مسئولیت‌های سردار سلامی تا پیش از فرماندهی کل سپاه محسوب میشه. شماره 2 سید حسن فیروزآبادی. سرلشکر بسیجی سید حسن فیروزآبادی همواره با لباسی خاکی و چفیه به دوش شناخته میشه. اون به عنوان رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران مسئولیت مهمی رو به عهده داشته و از جمله مدیران ارشد و محبوب تو نیروهای مسلحه. اون از سال 68 تا 95 عهدهدار این مسئولیت بسیار مهم و تأثیرگذار بود. شماره 3 غلامعلی رشید. سرلشکر غلامعلی رشید از فرماندهان ارشد سپاه تو دوران دفاع مقدس به شمار میره که تحلیل‌های جامع و عمیق اون طی سالهای اخیر تو موضوعات مختلف مثل جنگ تحمیلی، نبردهای حزب الله لبنان، جنگ‌های منطقه و چشمانداز آینده همواره مورد توجه کارشناسا قرار گرفته و مسئولیت‌هایی مثل فرماندهی قرارگاه فتح تو عملیات بیت المقدس و مسئول عملیات قرارگاه مرکزی سپاه رو پیش از حضور تو ستاد نیروهای مسلح تجربه کرده. سرلشکر رشید پیش از انتصاب به عنوان فرمانده قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا جانشین رئیس ستاد کل نیروهای مسلح و معاون اطلاعات و عملیات کل نیروهای مسلح بوده. شماره 4 محمد علی جعفری. سرلشکر محمد علی جعفری معروف به عزیز جعفری بعد از انتصاب به عنوان فرمانده کل سپاه پاسداران به درجه سرلشکری نائل شد و تو دوران دفاع مقدس از فرمانده‌های مهم سپاه و عنصری مبتکر تو عملیات‌های نامتقارن بود که بعد از دفاع مقدس چند سال فرمانده نیروهای زمینی سپاه و رئیس مرکز راهبردی سپاه و بعد از اون فرمانده کل سپاه شد. سرلشکر جعفری تو دوران حضور تحول اساسی تو سپاه پاسداران به وجود آورد و ضمن تشکیل سپاه‌های استانی نیروی هوایی و دریایی رو ارتقا داد. اون تو تاریخ 1 اردیبهشت 98 طی حکمی که از سوی فرمانده معظم کل قوا به عنوان فرمانده قرارگاه فرهنگی و اجتماعی حضرت بقی‌الله مشغول شد. شماره 5 عطاالله صالحی. سرلشکر عطاالله صالحی از جمله فرماندهان دلاور ارتش تو دوران جنگ تحمیلیه که تو سال 84 به سمت فرمانده کل ارتش جمهوری اسلامی ایران قرار داده شد و تا سال 96 این مسئولیت رو به عهده داشت. اون در حال حاضر مسئولیت جانشینی ستاد کل نیروهای مسلح رو به عهده داره. تشکیل نیروی مستقل پدافندی با مسئولیت ارتش و ساخت تجهیزات مدرن دفاعی مثل جنگنده صاعقه، ناوشکن جماران، انواع زیردریایی و تانک از جمله نقاط درخشان مسئولیت سرلشکر صالحیه. تدوین طرح‌های راهبردی مثل حضور شناورهای ایرانی تو دریای مدیترانه و خلیج عدن از جمله مصادیق نگاه راهبردی این فرمانده ارشد نیروهای مسلحه. شماره 6 سید یحیی صفوی. سرلشکر سید یحیی صفوی معروف به رحیم صفوی
نیزار فرماندهان ارتش سپاه تو دوران جنگ تحمیلیه که مسئولیت‌های مهمی مثل فرماندهی نیروی زمینی و اطلاعات و عملیات کل سپاه رو تو اون زمان عهده‌دار بود. بعد از دوران 8 سال دفاع مقدس، جانشین سردار محسن رضایی فرمانده کل سپاه شد و تو سال 76 به جای ویژه فرماندهی کل سپاه قرار داده شد و تا سال 85 این مسئولیت رو به عهده داشت. تو دوران فرماندهی سرلشکر صفوی، سپاه پاسداران به یک نیروی مهم دفاعی تو منطقه تبدیل شد و تو ابعاد مختلف اطلاعاتی و عملیاتی رشد چشمگیری داشت. به همین دلیل فرمانده معظم کل قوا اونو به سمت دستیار خودش تو نیروهای مسلح قرار داد. شماره 7 مصطفی ایزدی. سرلشکر مصطفی ایزدی سالها فرمانده نیروی زمینی سپاه بود و جزو فرماندهان تأثیرگذار تو دفاع مقدس محسوب میشه. اون بعد از حضور تو ستاد کل نیروهای مسلح مسئولیت مهمی رو به عهده داشت و تو سالهای اخیر به درجه سرلشکری نائل شد. سرلشکر ایزدی در حال حاضر فرمانده قرارگاه سایبری و تهدیدات نوین قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا است. شماره 8 محمد سلیمی. سرلشکر محمد سلیمی بعد از سرلشکر شهبازی یعنی از سال 79 تا 84 به فرماندهی کل ارتش قرار داده شد. بعد از پایان مسئولیت فرماندهی کل ارتش، سرلشکر سلیمی تو سمت مشاور فرمان کل قوا ایفای نقش میکرد. ارتش جمهوری اسلامی ایران تو دوران فرماندهی سرلشکر سلیمی شاهد نوآوری ها و ارتقای شخص ها بودند. وی تو تاریخ 10 بهمن سال 94 تو سن 78 سالگی درگذشت. شماره 9 محسن رضایی. سرلشکر محسن رضایی از سال 59 تا 76 فرمانده کل سپاه بود و نقش مهمی تو هدایت نیروهای مسلح ایران تو دفاع مقدس به عهده داشت. وی ترجیح داد تو سال 76 وارد فعالیت‌های غیر نظامی بشه و به همین خاطر به مجمع تشخیص مصلحت نظام رفت. سرلشکر رضایی امروزه عضو هیئت علمی دانشگاه عالی دفاع ملی محسوب میشه. شماره 10 سردار شهید قاسم سلیمانی. سرلشکر قاسم سلیمانی از باسابقه ترین فرماندهان سپاه پاسداران بود که پیش از فرماندهی نیروی قدس سپاه فرمانده لشکر 41 سارالله کرمان بود. سرلشکر سلیمانی علاوه بر درجه سرلشکری دارای نشانهای فتح و ذوالفقار از سوی فرمانده معظم کل قواست. اون تونست با هدایت صحیح نیروهای جبهه مقاومت نقش بسیار تاثیرگذاری تو شکست گروهک‌های تروریستی تکفیری تو سطح منطقه غرب آسیا داشته باشه. نامش جاودان و یادش همیشه گرامی باد. خب دوستان عزیزم، رسیدیم به پایان یک بخش از دانستنی‌های نظامی دیگه و معرفی 10 تا از سرلشکران ایرانی عزیز و دوست داشتنی. اگر شما به هر نوع ویدیوی دانستنی علاقمند هستید، سبک علاقتون رو توی کامنت ها بنویسین و ما یک ویدیو در قالب هر دانستنی که علاقمند هستید براتون به اشتراک میذاریم. با تشکر از اینکه با ما همراه بودید، لطفاً کانال دانستنی ناب رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید.